سلام جناب. سلام. صندلی تنظیم، آینه چپ تنظیم، راست تنظیم، کنارم دسته. دستور جناب. ماشین روشنه. حرکت. ماشین کجا قرار داره؟ بعد اول که میای تو تپه نگاه کن ماشین چه موقعیت قرار داره؟ سربالاییه، سراشیبیه یا تو کفیه؟ الان ماشین کجاست؟ تقریبا تو سربالایی. نه، تو کفیه. بین لاستیک سبز و بین لاستیک حرکت کن. با دنده دو میتونی حرکت کنی. دنده دو. بس خلاص. ماشین تو سبقته. برو سبقت ماشین. 3 برو 4 سربالاییه معکوس میخوای بدید 3 تا وسط داره 2 آفرین عالی بود همون سم پارکش کن بغل پارکش کن انجام بده خسته نباشه خیلی عالی بود قشنگ رفت